خزان. باد می پیچد سمج در لابلای شاخه ها، می زند باران پاییزی به بام خانه ها. بوی کاه و بوی خاک و نم به هم در فصل مل، قوطی داوودی خانه شود هم پر ز گل. می خورد بر پنجره سرپنجه پاییز باز، طرف شیشه شمعدانی می رود در خواب ناز. مشت می کوبد به دیوار و به درها دست باد، کای خلایق موسم سبزی و گرما برفتاد. نغمه کوچ و صدای ایل و گله باد و ساز، می کند نجوا به گوش دشت و صحرا همچو راز. برگ های زرد و قرمز در خیابان جوی آب، قاصدک هم رهسپار قصه ها با آب و تاب. خشخش برگ و سپور و بوی دود، یک محله مه گرفته ز آتش برگ کبود. ابرهای تیره و سرما و گاهی رعد و برق، حس خواب و روبرویت با نگاهی در تو غرق. تا که می پوشد لباس زرد پاییزی نیاز، خوش بهار شاعرانه می شود آغاز باز دهقان گیسوی گندم کند باداز خوار، تا بسازد داستان عاشقان و زلف یار. قالی بانوی پاییزی چو نقاشی بدار، تار و پودش نقشی از خرمآلو و سیب و انار. چکچک آب و صدای شرشر از هر ناودان، چکمه خیس و موی خیس و خاطراتی جاودان. باز خزان و فصل هجران هزار از باغبان، جاده باز و چتر باز و گلعذاری دلستان. مرد و اسب و درس و یاران و سپهر، شعر خوب بازباران مدرسه با بوی مهر. می دهد پیغام هر دم پرشتاب این روزگار، می رود ایام پاییز و زمستان تا رسد روزی بهار. عمرت ای گل همچو شبهای خزان پربار باد، هرچه غم بیرون و شادی در دلت سرشار باد.